подписали эти контракты? Слушайте меня внимательно. Получается, диалоги записаны, потом. چنین بحث تلفنی در یک ماه اخیر برای کامل جان مرکایف ساکنی 38 ساله دوشنبه تقریبا چند بار رخ می‌دهد. او با امید پیدا کردن کار در انگلیا با دیدن اعلان در شبکه اینستاگرام با چند نفر شناس شد که برایش گفتند با پرداخت پول او را در بریتانیا کبیر با کار تامین می‌کنند. یا $750 عمومی رویشون کردیم. حالی با گوشتن که با $300 دیگه با چکنیم روی کنیم. این ایش артур ном дора кортиандай равададател ӯ одаме ки менеҷер монай кативай гав зада натонистем то есть гав мезанем телефониу видеовизов кати гав намезанад мега камера телефони ма камера надорад ана дар номи инаи заиф пул рӯй кардем аҷа рақамошон чекошон ҳастай. آنهایی که به کامل جان وعده کار دادند شرکت خود را بریتانیایی و خود را شهروند بریتانیا معرفی کردند. برای باور کردن او اسناد شرکت و نسخه شناسنامه های خود را فرستاده حتی شرطنامه هم بستند. اما وقتی که کامل جان به مرکز دریافت روابط بریتانیا کبیر در دوشنبه می رود مسئولان مرکز می گویند این همه اسناد قلبکی است و او را فریب دادند. میخوام که هم مردم در دام همین خیلی آدما نزنن. اساسی کار ما اگر یگان کس باشه در همین ساحه همین ایدیم همه شاکی پول ما را برگردونن خوب میشه باشه که ما بانک قرض کردگیم ما بچه‌ها قرض کردگیم. آغاز موسم کار در کشورهای اروپایی شماره کارجویان را به مراتب زیاد کرده است و هم تعداد فریب خورده ها را. سازمان بین المللی مهاجرت از زیاد شدن موردهای قلابی وابسته به تامین کار در اروپا خبر داده یک کارزار اطلاعاتی را به راه مانده است. یگان کارفرمای اصلی در اروپا بخصوص در بریتانیای کبیر به طریق شبکه‌های اجتماعی اعلان خود را نمیگذارد. آنها تنها با واسطه سایت‌های رسمی خود اعلان کار پیشنهاد میکنند. مهیا ناظم و روزنامه‌نگار تاجیک مقیم لندن که کارجویان و دانش آموزان تاجیک در اروپا از طریق شبکه‌های اجتماعی راهنمایی میکند، شیوه‌های دیگری شناخت قلابان را توصیه می‌دهد. چی طور به دام قلابان افتاد؟ همین رو در خاطر داشته باشید که وقتی که دلخواه شرکت یا دلخواه نفر از شما میگوید که به خاطر روان کردنی دعوتنامه یا اینکه ویزای کاری از شما پول طلب میکند، این علاقه قلابی است. حکومت تاجیکستان در آغاز سال 2025 آمار مهاجران را مخفی کرد. طبق آخرین معلومات رسمی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان در حال حاضر شماره مهاجران کاری تاجیک در خارج از کشور نزدیک به 400,000 است، ولی منبع‌های غیر رسمی این آمار را بیشتر از 1 میلیون می‌دانند. خدمات مهاجرت تاجیکستان هم میگوید آمار مهاجران و کارگران موسمی در اروپا از جمله بریتانیای کبیر را در دست ندارد. اما سالهای اخیر شماره چنین مهاجران زیاد شده است، خصوصا پس از جنگ روسیه در اوکراین و بدرفتاری مقامات حفظ حقوق و خیلی سخت شدن قانون‌های مهاجرت روسیه. تعداد کارجویان تاجیک در اروپا به مراتب افزوده است.